اگه کمی خلاقیت به خرج بدی میتونی با یه ترکیب ساده، طعم جدید و بی نهایت خوشمزه‌ای رو خلق کنی. با اکوکوک همراه باشید. ساعت سیب زمینی رو پوست بگیرید و درشت خرد کنید. داخل قابلمه بریزید و با مقداری آب روی حرارت بذارید تا بپزه. سیب زمینی‌های پخته رو داخل یه ظرف بریزید. نصف قاشق چایخوری نمک، 1 عدد تخم مرغ پوره کنید. دویست و 250 گرم تن ماهی، مقداری شوید رو خرد کنید و به مواد اضافه کنید. کمی فلفل سیاه، 1 تا 2 قاشق غذاخوری آرد. خوب با هم مخلوط کنید. کمی از مواد بردارید، بهش شکل بدید و داخل آرد بغلتونید. همه رو به همین ترتیب آماده کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل تابه مقداری روغن بریزید. 2 طرف کتلت ها رو برشته کنید. یک عدد خیار رو رنده کنید. یک قاشق شوید خرد شده بهش اضافه کنید. 3 قاشق غذاخوری ماست، کمی نمک و با هم یک دست کنید و در کنار کتلت ها سرو کنید. اونقدر خوشمزه است که همه دستورش رو ازت میپرسن. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.